الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، سؤال آمده است که در شب معراج رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از کجا به کجا رفتند و از کجا به آسمان برآمدند و عبادت هایی که در همین شب معراج هست به ما بیان بکنید. بارک الله فیکم. اولا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از مکه به بیت المقدس به فلسطین امروزه شام رفتند و از مسجد بیت المقدس به نزد الله سبحانه و تعالی به آسمان رفتند، چخیلی که خود الله سبحانه و تعالی در سوره اسراء بیان میکند: اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. الله رسولش محمد صلی الله علیه و سلم را از مسجد الحرام یعنی از مکه به مسجد الاقصی فلسطین برد و از اونجا به نزد خودش آسمان برد. بارک الله فیکم. اما در مسئله این که همین وقت شب معراج هر ساله گویا یک بار می آید، بعضی ها می گویند که شب 27 ماه رجب این شب معراج است که رسول الله برآمدند. اولا روزی این شب معراج تاریخش معین نیست، انیق نیست، تاریخش به سند صحیح انیق روایت نشده است و هیچ کس گفته نمیتواند که همین 27 رجب ماه رجب این شب اسراء و معراج است. مسئله دوم این است که اگر اثبات شد که یک تاریخ معین شب معراج هست، یگان عبادت خاص وجود ندارد. بعضی از اهل بدعت شب اسراء و معراج را گویا معین می کنند و در این شب گویا عبادت های خاص را به جا می آورند، به مانند 100 رکعت نماز خواندن، دعای مخصوص، نشست های مخصوص و غیره و غیره، که همه اش این مخالف سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. رسول الله بعد از این که از این اسراء و معراج بازگشتند، باز 13 سال زندگی کردند، یگان مراتبه جشن نگرفتند، یگان مراتبه این روز را همچون یک روز مخصوص عبادت نکردند، یگان حالت مخصوص وجود نداشت. یا بعد از وفات رسول الله صحابگان تقریبا 90 سال زندگی کردند، بعضشون 100 سال زندگی کردند بعد از وفات رسول الله، اما هیچ یک عملی مخصوص در شب معراج وجود نداشت. پس هر کسی که این شب معراج را یک شب مخصوص میگیرد، عبادت میکند، ذکر مخصوص، نماز مخصوص میکند، داند که این بدعت است و به عموم سخن رسول الله داخل میشود. چخیلی که امام بخاری و مسلم روایت میکنند، حدیث متفق علیه است که مادرمان عایشه رضی الله عنها روایت میکنند که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند: من عمل عملا لیس علیه امرنا فهو رد. هر کسی که عملی را انجام بدهد که موافق عمل ما نیست فهی رد است. یا در روایت دیگر گفتند که باز مادرمان عایشه رضی الله عنها روایت میکنند: من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. هر کسی که یک عملی نو را به وجود آورد در حالتی که موافق عمل ما نبود، پس این همه رد است و مردود است. پس بارک الله فیکم، از این نمود بدعت ها دست کشید، به همون سنت هایی که ثابت شده است چنگ زنید و نجات شما در همین است. چرا که دین ما کامل شد، هیچ نیاز به عبادتی نوی ندارد. چخیلی که الله میگه: الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینه. امروز دین شما کامل شد و نعمت به شما پر شد. هیچ عبادت نماند مگر اینکه رسول الله به ما خبر دادند. اگر این عبادت کردنی روزی یعنی یا شبی اسراء و معراج ضرور می بود، رسول الله به ما تعلیم می دادند. تعلیم که ندادند این از دین نیست و این انجام دهندش از اهل بدعت است و این عمل بدعت است. بارک الله فیکم.